بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله متعال رو شاکر و سپاسگزارم که یک بار دیگر تونستم با برنامه زندگی مسلمان در خدمت شما عزیزان باشم. در برنامه امروز ادامه بحث گذشته‌مون رو، یعنی تأثیر دروغ، تأثیرات منفی دروغ در زندگی مسلمان و اینکه یک انسان مسلمان از دروغ پرهیز و دوری میکنه، با این موضوع در خدمت شما هستم. در جلسات گذشته، در جلسه گذشته ما گفتیم که دروغ سه نوع هست: دروغی که انسان به خدا نسبت میده، به پیغمبر نسبت میده، و دروغی که یک فرد به انسانها میگه. و گفتیم که چه بسا دروغ نوع اول و دوم، یعنی سخنان دروغ به خدا و پیغمبر نسبت دادن، عمدن باعث کفر بشود، دروغ گفتن با انسانها هم در واقع باعث گناه کبیره میشود. گفتیم که دروغ باعث میشه که برکت از بین بره و در زندگی انسان، و دروغ باعث شک و تردید می شود. و جالب این هست که بدونیم که دروغ در تمام شریعت ها و نزد همه انسانهای آزاده و بزرگ امری زشت و بد هست. اینطوری نیست که دروغ فقط در دین اسلام قبیح و زشته، بلکه همه انسان‌های با شخصیت و آزاده این رو بد می‌دونند. اینجا بنده اون جریانی رو میگم که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بعد از صلح حدیبیه نامه‌ای به پادشاه روم هرقل نوشت و ایشون رو به اسلام و دین دعوت کرد. هرقل پرسید آیا از اقوام و خیشان این مردی که به من نامه نوشته محمد کسی در اینجا وجود داره؟ گفتند بله، یه تعدادی اینجا هستند. رفتند دیدند ابو سفیان که تا اون زمان هنوز مسلمان نشده بود و اسلام نیاورده بود. دیدند ایشون با تعدادی از کفار قریش در اونجا حضور دارند. این نزد پادشاه رومش آوردند و پادشاه روم مترجمش رو خواست و گفت که چه کسی از شما این چند نفری که اینجا حضور دارید به محمد از نظر خویشاوندی نزدیکتر هستید؟ ابو سفیان میگه که من گفتم که من از همه خویشاوندتر هستم با این مرد محمد. هرقل گفت اینو به من نزدیک بکنید و این یارانش رو پشت سرش بنشونید. این کار به این خاطر کرد که اگر ابو سفیان خواسته باشد احیانا دروغی بگوید، افرادی که پشت سرش هستند یادآوری بکنند و بگن. و بعدش گفت من از این فرد سوالاتی میپرسم، اگر این فرد به من دروغ گفت، شما که پشت سرش نشستید بگید که دروغ میگه. به هر حال سوالاتی پرسید از ابو سفیان. گفت خب این شخص چه وضعیتی داره، چه دستوراتی میده، از چه چیزهایی منع میکنه، اصل و نسبش چطوریه، افرادش هر روز بیشتر میشن یا کمتر میشن. سوالاتی در این زمینه مطرح کرد. ابو سفیان میگه که محل شاهد این هست. به ابو سفیان جواب داد. ابو سفیان میگه فوالله لولا الحیاء من ان یأثروا علی کذبا لکذبت عنه. ابو سفیان گفت سوگند به خدا، اگر نمی ترسیدم که اینها منو دروغگو بدونند و دروغ منو افشا بکنند، من پشت سر پیامبر محمد دروغ میگفتم. این در زمانی بود البته که مسلمان نشده بود. معلوم می شود که ابو سفیان هم که در اون زمان در واقع مسلمان نبود، دروغگویی رو چیز بدی میدونست. میگه که معاویه رضی الله تعالی عنه روزی با اخنف ابن قیس که صحبت میکرد گفت آیا تو دروغ میگی؟ اخنف سوگند خورد، گفت نه به والله، از روزی که من متوجه شدم که دروغ چیز زشت و چیز بدی است، در واقع من دروغ نمیگویم. و این دلیل بر این هست که انسانهای بزرگوار در
هیچ شرایطی مسلمان هم نباشند انسانهای با شخصیت دروغ نمیگویند و باید دونست که اون چیزی که علامه ابن قیم رحمه الله در کتاب ارزشمند خودش الجواب الکافی آورده، ایشون میگه شما فکر نکنید که این آیه قرآن کریم که ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جحیم، همانا ابرار نیکوکاران در ناز و نعمت هستند و فساق و فجار در جهنم هستند، میگه شما فکر نکنید که چنین آیاتی فقط در رابطه با آخرت هستند، نه، بلکه در دنیا، در برزخ و در آخرت شامل حالشون میشه. یعنی انسانی که دروغ میگوید هم در دنیا زندگیش تبدیل به جهنم میشود، اعتماد انسانها ازش سلب میشود و دیگه کسی، مردم همه با چشم بد اونو نگاه میکنند، بهش اعتمادی ندارند و زندگیش تبدیل به جهنم میشود و هم در عالم برزخ دچار عذاب و گرفتاری میشود و هم در آخرت اونطوری که در حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اومده وارد جهنم می شود. و یکی دیگر از، در واقع اگر خواسته باشیم ذکر بکنیم که چه آثار بدی دروغ در دنیا داره، یکی اینه که فرد دروغگو احساس امنیت نمیکنه. هر آن فکر میکنه که دروغم افشا می شود، دروغم ظاهر میشه و آبرویم جلوی مردم میره و وقتی که دروغش هم ظاهر بشه و آشکار بشه، این فرد دیگه در میان مردم شرمنده هست، جرأت نمیکنه جایی ظاهر بشود. تازه اگر معروف هم بشه به عنوان دروغگو، دیگه کسی بهش اعتماد نمیکنه، کسی حرفش رو قبول نمیکند و این خودش عذابی است از عذابهای دنیوی در واقع که فرد دچارش میشه. و شاید آیاتی مانند این آیه قرآن کریم که میفرماید و من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا، و کسی که از ذکر و یاد من خدا دوری بکنه برایش زندگی طاقت فرسا و سختی خواهد بود. در واقع یکی از اونها در واقع همین موضوع هست. دروغ باعث می شود که قلب انسان مریض بشود، قلب انسان در دنیا بیمار بشود و قرآن به همین اشاره دارد اونجایی که میگوید و من الناس من یقول آمنا بالله و بالیوم الاخر و ما هم بمؤمنین و ما هم بمؤمنین. بعضی از انسان ها میگن ما به خدا و روز قیامت ایمان داریم و اینها مؤمن نیستن، یعنی دروغ میگن. یخادعون الله والذین آمنوا و ما یخدعون الا انفسهم، به زعم و گمان خودشون خدا و مؤمنان رو فریب میدهند. خدا میگه در واقع اینها خودشون رو دارن فریب میدهند و ما یشعرون، ولی اینها درک نمیکنند. بعدش خدا چی میگه؟ میگه فی قلوبهم مرض، اینهایی که دروغ میگن در دلهایشون بیماری وجود داره، بیماری دروغ، بیماری نفاق، بیماری شک و تردید، بیماری عدم احساس امنیت. اینها بیماری هایی هستند که در واقع در قلب و دل این گونه انسان ها وجود دارند. خدا میگه فزادهم الله مرضا، حالا که اینها راه دروغگویی رو انتخاب کردند، راه نفاق رو انتخاب کردند، راه شرک رو انتخاب کردند و بر این مسیر اصرار دارند، فزادهم الله مرضا، خداوند به مرض و بیماری دلها و قلبهای اینها می افزاید. ولهم عذاب علیم بما كانوا یکذبون، و برای اینها عذاب دردناکی است به سبب دروغ‌هایی که میگند. این هست که در واقع این مسئله خیلی مهم هست. دروغ گفتن باعث کمبود رزق می شود. در حدیثی از نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که بر الوالدین یزید فی العمر، نیکوکاری و خوبی کردن به پدر و مادر باعث افزایش عمر می شود. و الکذب ینقص الرزق، و دروغ گفتن باعث
کم شدن رزق می شود و دعا و یرد القضا و دعا کردن باعث می شود که قضا و قدر برگردد. به هر حال اون چی که در اینجا مورد توجه هست در این حدیث این هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که کسی که دروغ میگوید رزق و روزیش کم می شود و دروغ گفتن اونطوری که در حدیث پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم وارد شده باعث می شود که فرشتگان رحمت و فرشتگان خیر و برکت از انسان دور بشن و فاصله بگیرند. پیامبر خدا در حدیثی فرمودند که ترمذی روایت کرده، ولی خب بعضی ها به هر حال این حدیث رو ضعیف دونستند. خب بهتر است این حدیث رو نخونیم. در اونجا اومده که فرشتگان رحمت از اینها فاصله میگیرند. البته گرچه این حدیث لفظش سندش ضعیف هست، ولی درست همین هست که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که خیر و برکت از زندگی انسان می رود و انسان باعث می شود که رزق و روزیش کم بشود. یکی دیگر از نتایج دروغ این هست که مردم از انسان دروغگو فاصله میشن و ازش متنفر میشن. انسانی که دروغ بگه دیگه مردم ازش فاصله میگیرن، دیگه کسی دوست نداره در کنارش قرار بگیره، دیگه مردم نمیدونن که این فرد به هر حال که داره راست میگه و که داره دروغ میگه. در نتیجه انسان دروغگو رو انسانها ازشون فاصله میگیرند و انسانی که دروغ بگوید خیلی بد هست که الله متعال نعمت هدایت رو ازش بر میدارد. انسانهای صادق، انسانهای رو راست، انسانهای صریح راه هدایت رو زود پیدا میکنند، ولی انسانهایی که همیشه در دغل و دروغ و نفاق و اینها به سر میبرند راه هدایت از اونها فاصله میگیرد. الله متعال در قرآن کریم سوره غافر میفرماید ان الله لا یهدی من هو مسرف کذاب. الله متعال انسانهای اسرافکار، افراطی، تندرو و کذاب، دروغگو، کسانی که دروغگویی رو عادت کردن، الله متعال در واقع اونها رو هدایت نمیکنه و از هدایت خودش محروم میکند. و شما کمتر میبینید اون انسانهایی که دروغ گفتن رو عادت کردن در واقع نزد این یک حرفی میزنن، نزد اون یک حرفی، اینها راه هدایت رو بتونن پیدا بکنند. و یکی دیگر از آثار و نتایج بد دروغ این هست که صاحبش رو از رحمت خداوند متعال دور میکند. اونجا در بحث در واقع ملاعنه و در بحث‌های دیگر اومده که ثم نبتهل، در قرآن کریم اومده که ثم نبتهل فنجعل لعنت الله علی الکاذبین، سپس ما نزد خدا دست دعا و گریه و زاری رو بلند میکنیم و نجعل لعنت الله فنجعل لعنت الله علی الکاذبین، و لعنت خدا رو بر دروغگویان میگیم خدا دروغگویان رو لعنت بکنه، نفرین بکنه. و این گونه انسانی که دروغ میگوید از رحمت الهی طرد میشود و دروغ انسان رو به فسق و فجور میکشوند و این فسق و فجور باعث میشود که خدای نکرده چه بسا باعث بشه که انسان به سوی جهنم برده بشود. و این حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، پیامبر فرمود و ایاک والکذب و ایاکم والکذب، از دروغ گفتن پرهیز بکنید. فان الکذب یهدی الی الفجور، دروغ انسان رو به فسق و فجور میکشوند و الفجور یهدی الی النار، و فجور انسان رو با وارد آتش جهنم میکند. و پیامبر فرمود و الرجل و ما یزال العبد یکذب و یتحرى الکذب حتی یکتب عند الله کذابا، چه بسا انسانهایی که دروغ میگن و به فکر دروغگویی و دروغ پردازی هستند تا جایی که در نزد الله متعال دروغگو نوشته شوند و به سمت و سوی دروغ برده شوند. و این وعید سختی است از طرف الله متعال که برای ما اومده که از دروغگویی پرهیز بکنیم. دروغگویی از
علائم منافقین هست و ما این در بحث‌های گذشته گفتیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که یکی از علائم منافقین دروغگویی هست. پس انسان مؤمن و مسلمان باید از این صفت بد دوری بکند. حتی در مورد کسانی که خواب دروغ رو تعریف میکنن، خواب ندیدن، میان میگن من فلان چیز رو خواب دیدم، به دروغ خواب تعریف میکنن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وعید سختی رو بیان کردن در حدیثی که در صحیح بخاری اومده. پیامبر اکرم فرمودند من تحلم بحلم لم یره، کسی که خوابی رو تعریف بکنه که این خوابی رو ندیده، اصولا هیچ خوابی ندیده، میاد میگه من این خواب رو دیدم و تعریف میکنه. میگه در روز قیامت کلف ان یعقد بین شعیرتین، 2 دانه جو به دستش میدن و میگن که این 2 دانه جو رو با هم گره بزن. ولن یفعل، پیامبر میگه هرگز نمیتواند. این آدمی که خواب دروغ تعریف کرده این 2 تا دانه جو رو با همدیگر گره بزند و گرفتار می شود در روز قیامت. و در ادامه حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند و من استمع الی حدیث قوم و هم له کارهون صب فی اذنیه الآنک یوم القیامه، کسی که سخنان مردمی رو گوش بکنه که اونها ناگوار میدونن، ناپسند میدونن که سخنانش رو گوش بکنه، در روز قیامت در گوشهایش سرب آب شده و ذوب شده ریخته می شود تا آخرش، که به هر حال اون چی که مهم هست این است که حتی خواب دروغ هم نباید تعریف کرد. و در اون روایت دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که من افر الفرا، یکی از بدترین دروغ ها این هست که انسان بیاید خوابی رو تعریف بکند که در واقع چنین خوابی رو اصلا ندیده و میآید خواب دروغی رو برای مردم تعریف میکند. و همین گناه دروغ کافی است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث طولانی معراج وقتی حدیث رو تعریف کرد، میگه جبریل امین منو فلان جا برد و فلان جا برد و فلان صحنه رو نشون داد و فلان صحنه رو نشون داد. میگه یکی از اون صحنه هایی را که نشون داد این بود که فردی رو آورد که فردی رو دیدیم که در اونجا عذاب می شود به گونه ای که 2 طرف دهان تا کنار گوشهایش پاره می شود و از دوباره برمیگردد و به سر جای خودش می آید. رسول الله میگه که من از جبریل امین پرسیدم، گفتم یا رسول الله اینهایی که دچار چنین مشکلی هستند و چنین عذابی رو در آخرت متحمل میشوند اینها چه کسانی هستند؟ جبریل امین فرمود اینها کسانی هستند که در دنیا دروغ میگفتند. دعا بکنید الله متعال ما رو به عنوان مؤمن و مسلمان توفیق بدهد که از دروغگویی که امروزه بسیاری از مردم بهش مبتلا هستند پرهیز بکنیم، برای اینکه هر دروغی که گفته می شود در پرونده انسان نوشته می شود و انسان روز قیامت باید پاسخگو باشد. از همراهی شما تشکر و قدردانی می کنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.